شمای آف برو برشن که ما چیزی نمخرومای در آرزوی دیدار شمای اوی برو برشن که ما چیزی نمخرومای در آرزوی دیدار شمای آخ بابای من قربانی سری دروازم شمای صدایت میشنوم استادم شمای او صدای تو میشنوم از دور و نزدیکای مثال غنچه گل تازه شمای او صدای تو میشنوم از دور و نزدیکای مثال غنچه گل تازه شمای آخ با خداوندا در این جای ما نستای مقام و منزل بابای ما نستای اگر خاطر بچایم نباشدای دیگر زنجیری کس در پای ما نستای گفت می پوش و مسکتی رنگی گلابی وای در جاغوری ما رو پشتی گدایی های افت می پوش و مسکتی رنگی گلابی وای در جاغوری ما رو پشتی گدایی وای اگر مادر بپرسد از کجایی وای جوابش را چی دایم یا الهی وای اگر مادر بپرسد از کجایی وای جوابش را چی گویم یا الهی وای آخ بابای